حسین فاتی خیلی چه کنی Tamam. پلان خروبی بو Ya bulbulin داشتم. bulbulin درامم. حسین یه تاخی داشتم. نه بیره واقعا bulbulin نه یه لحظه صبر میکنی تامو یه سری بگو بابا بیارو این تحت اسم بگی زا بیرو این تحت بگی بابا بیارش آماده این؟ ها؟ ذاته بجرش صبر نه فقط تکونش نه همین تکون بوش تامو یه سری بکنم خب منم یو آچار چند باشی خیلی بابا یه آچار باش نیخره یه آچار یو یه هم باش نیخره بابا بسرم یه باش بخره باش یه شخص اینه منم بازی کنم خب یکم او بردن گشه اینه بابا نه سب کنی لازم بابا اینم میکنی سب کنم بابا تو آموزن اصلا سیخ نه فعلا یه تارش خواد درایه اینه مثلا تعمیر کنم این سیم یه نبینی یه مشکل پیدا کرده بو تا نباید اینه مثلا اینقدر باید داخل این دستن دو چی مثلا یه داغونه بو تا ببینید چقدر لوازم چرخ جرونه بیه با خب بتامنم یو که این قسمتش مثلا ایو بیه باید کمی اینش کنم سفتش کنم خب که او بربلنگش مشکلی پیا نکنه با من ایتاره دروی نه سخت کنه دارم ایشه دیدازی کنم با سیگو بیرو یه میل نفس ایرس ایرو خب دارم یه تنظیم میکنم شده یو لخی پقی مثلا نخره هزار قلبی نوبی صحبی خوب یه ده با استان رو من نیم استان ها؟ ها آیا خود بکنید نه شاید اصلا دویچم استان یا نمونه ها نه ادونه سی خیلی میگفتی بو یا با سب ایده سرم کسی ایده هولم اکو تامو ای پیسه بواندون بیخو تنظیم میکنم که اصلا این نه او لقی نخره چون ای لق بخره بعد باید زنجیش یوفته رو اما سیکو منم زنجیش شفته خوبه؟ ها؟ عالی اشتباهی دوباره بوبی هیچ کنم میخوایی نه همین پایین واشره نگیری بومزه نه سب کن ای واشره یه دن میخواه یه چی بیمش دی بس شو تازی ای واشره چی باید بس همیشی بس زاخو دنرای مثلا توسه بعدل ساخ داغون کنیم یه سالده ظاهر باش زاخو همه خیلی ستاره تون ایرانی زا صاف بودن رفتی زها یا قدیم نه سب کنیم خب حالا با آچار سفتش کنم سب دادش کن دست من زنجی با زنجی قرصه ها سب بیرش من بهتر بی سب کن خب الان اینه باید مو بقیدی سفتش کنم با سینده زا بابا چیه انگاری همسایه سایه کنه بابا بابا ما اونو بیت این پیس ایشان از بهش آچار بسینه بهش هر زشه واقعا بابا ها سب کنم ما اونو با بیت او این بندش بکوی چی؟ و او کش نیخه آثار همینه نده آثار همینه خب و او سب هم یه خواه یا سب کن نخواه نه سیکو این پیس هر زوبی خب این پیس نخواه نه سب نخور این پیس شما از بهش آچار بسینی بهش در دنده نه که مثلا قرصش کنی بابا سب زها نه با حسین سیکو قشنگ تغییرش حسین اصلا پای خوش نیسته خب حالا خوب این پیس ببینی این پیس خب دستی بکن هر زوبی بیرو یه دندیلش
دندهش سعی کن امید که دنده خراب دنده ناره الان سه پیسی کو یه دنده خوب داره بشیرو ببین مقایسه کو دندهش تکرار هر آثار بسینش دنده داغون شیرین ها ده فوی ناره حالا یه پیس داخلی آثار دیام انگاری اوش بخره ده سیفتی بوشه ده مشکلی نه بیرش خب الان باید فقط بیرونیش اینش تکون نخیر با صرف مثلا برو نخور ای مکرم ایشان نباید قد آسال بونی سخت زنبسشه نه آثار میبونش ایشان خب این اصال نیستیم بخو ببینم ببینم ایرو خب نه صبر کن نه خب صبر نه خوبه خیلی عالیه خیلی عالیه نه زنش هم خوبه بتایی آثار بطرفش بطرف این پیتان خیلی براری نه ما باید یه آثار ده بون اینه خیلی بازش کنی خوی خوب یه خورسی بو این خوب برای دتا دور بزن نه یه دوری بزن یه دوری بزن بابا خیلی عالیه بی نه پای بالا حالا برو سن برو خب الان خوبی؟ حالا فهمیدی چی ما استادم یا نه؟ همه چیه بی تو؟ ها؟ فهمیدی؟ خب یه بین برو تا یا خوبه نش؟ اینه؟ یه ترمزش؟ نه خب. دولش ها؟ یو یه مال همین شیر آشپزخونه که ما تعمیرش شدم بابا اینو سکنه یه مال پیزه زیگو زیگو تو این آثاره کلن زن بکن بری داخل این بیا بیا باو این آثاره کلن بری داخل یو خب نه بده سفای حسین با آثاره کلن که داخل گیریم توی آثاره به کار بنام خب احتمالا خیلی کار انجام بدیم خیلی به کاری هم من خوندم کنه فهمن Hadi valkiniz ne valkum? Mine valk. Valk sana. نه بگو سب حسینه Bas. عدله نکنی رو Bas. بشیرو Ha نه Ha? نه به طبعا داخل بای برش اینا خود بکن برش خود بسیم بیا زیگو ایشا دوتا با تخت برین داخل کوچه دور بزنیم خب بریم میخوام ایشا برین که خود بوزی کنی تاسی بگم بریم بریم بیرون بوزی کنی بریم بیرون خب سا بیا بون فهمیده بیا بون Bau tonu da rast nisi. تو نه تا بعد میخوام بخوام برام جای کار دارم بو سیکو Davet سعی eder کن زیاد ترمز ما مثلا این نتیجه خراب کنی توجی Ha. برا لا با داخل سیکو من بریم شما بریم سلام سلام حسین زاز ما برام خوشا بیا با فهمیده بیا این بسیار برای من خوشا بگم بودی بعدشان سیکو من از این زندگی با این شرایط خصوبه بیشتر دست خصوبه الان به تو باید یک کاری بکنی که ما بریم تی زران بیاریم میرو که زندگی بکنیم تنها راش هم یه نه بسرده تنها راش هم یه نه خب چطور تکنیم؟ برای زران آده بیریم مسای کاران نیست منی رمزم
زارم ابغى اقول خوش بني بني ناس اصلا بني ناس بیاد این ستا بخوام تمام که ایران نشو ما وسید در باس نرو ایران نشو بیاد نصیب نایزی ها منينا باید برم نشو برای بگو مو اشتباه شدم باش مادر خوابی بگو نیستی بیاد من هيك كان باید بره نينا باید بره نينا غزل لك بقى تسوي بیاد چند وقت خواست فقط بری زنده کنی برای او رو باش بخو انیسه کو بیا وجدانم بخو اجازه اسما خوبه بیا و دقیقا ادام این سره چند دو شی وارو اما دیگه خالي چه میرم من کار نه برسم هیچ چیزی نمیاری برسم بگو باید انیسه بگم سیست کشیدم نينا خب داخل نیا چه باش میتونم زندگی بکنم باش راز دلم در جون میتونم زندگی کنم تو باید بیای بری او رو اصلاحی بکنی بگو با اشتباه شدم من غلط شدم ما يزعلني ما باید بگوی يزعلني ما باید بگوی والله ما كان هاي جو يزعلني ما خاله کوا زايد بگی زاید بیا تا سال ما شو بریم نشو خلينا باش باید کنیم بیا من خود بگیرم خلينا استني زرا خابيات يخد بيا خبرت ايش برا خبر زايد برا خبر اصلا نينا ديتا ایگو من اصلا مش اصلا خوب بفهمم بیا رن معنا من يا رزانا هي جاي من دار رزانا خد رزانا من هنا تزانا نيرا بتابره نيرا نيرا ولا ما كان ماذا بهاي شو انا من نیگو بیا برو دار بیا برو دار من نیگو بیا برو دار رزانا بیا من بیا نيا بتابره سجني بیا تابره همش بیا بگو من اشتباه شدم نيرا اصلا خد برا بس من نيرا اصلا ما هنا زمان يخي فرست الصبح نشوف خلاص خب پای چی داره خب ببین من تا الان کارت بانکی وقتی نمیارم نعم من نمیاری خداری دارم سخونه دارم کارت بانکی بیا برم تا بریم همون زمین یه هونیسی بخرم خب تو بیا برم هونه زنده بکو تا مو دارم بیا میرو شاید نیو باشه ما بخیر هر روز قبول ما تو مردم ما خنده تو باید به هونه برس سرا یا باید به هونه برس سرا خب خد زرق بسار تو زرق من ایمان یه هونه برس سرا ما انجام تو یه هونه کشیدی تو ما سیت شای کنی یه هونه شای بیا برو اونجا برافو نه ازایش مثلا من زنی خد برام کورو ایمان ما یه تسعی زنی نه نخوام بسار نیاز نیست بسار نخوام نه ایران نه سر هم جد تو من نمیتونم نه یا برای خبری نه بیا نه بیا تا بیا تگو بیا نه بیا بیا قاعده کوتاه بیا تا باید بریم یا اصفایی کنیم و زران یادی رو یا تا به هونه 20 تا برن سر بریم رو بگم که یه هونه ایسی بیاسی چرا بیاسی زران چرا بگیریم خب کارت پی دوری مدونم تو بیا سعی مدونم داخل کارتت پی دوری تو به اندازه خریدی زمینی پی دوری زارا بیا بره نه سیکو زارا هم بیننده دیست پیله شده هفته کاری نیستی میش کار میکنی چی پیله خب ما زندگی ما تلاشی بی ما زندگی خراب بی تیگو اینام شاخ نیو بود تو باید به هونه یا مو برن سر یا تو برسه خدمت این کارت بانشته به مو برن یه تو یا شاید نامسی خوش نامسی من یا یه زمین هم چه چه نه پیدا نمیرن سر برای خود روزانه بخیر برای تو شرایط نیستش خیلی بارش هر خب انتهی خب بیا با مریا استاد که برای ما اشتباه شد ما غلط شدم بیا تا بیا منيرة بابا ايش كاين نار فانا نقوم اشتباه شد دم ساسراني هزار زمان بيوزي ولا ليه بيوزي اي شيء عجيب بيوزي ما هو زين صاحبي بيوزي بيوزي نعم بيوزي عندنا نص ثاني نيدل بيوزي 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 هذا بوان ايوه بيوزي بس يقوم بيوزي نعم بيوزي من زرقي ما ولا عارف كاي بابا استاد زرا هیچ خوبی در حق من نشه زرا خیلی بی احترامی میشه اصلا من برام زرا با من مزرعه بودیم برام اصلا زرا کنم ها هوا به مزرعه فعلا قرض شده هر کاری کنی کوتاه نیا اگه ما باید اوش دویتیم تا دو زندگی میکنم تنها راه ما تنها مشکل ما میگه دویتیم خود داز ندیگه
یه دقیقه بیا تا بریم یه اصلاحی رو اشتباه شد من غلط شدم تمام اون سیاره دارم میمیرو بعد دوباره تو ای اصلاحی آقا میاد زندگی کنی چه بس مونه بود من هر هیچ وقت دارم سور زرا در حق خوبی نشه زرا با این حاج گلنوش یعنی هیچ وقت همه دست بالا نبرد نسن زرا این قلبی احترام میشه اصلا با خوب خزانه چیشو برام جوری زرا اصلا آرمو برام جوری زرا خیلی زرا با بی احترام میشه اصلا گلنوش یعنی چه دست بالا نبردم خب مدنی تا برام دوباره صدای زده خب چه بکنیم تشریف بسنه خیلی چه حساب بکنی تو باز زرا خبری زرا رو باری و تو چهار نسش خدی خبر هونش خدی خبر بیاریش خدی ای اولشی ادا بشه ای برزا ما خو اذا بس ما خو زعف كده ما دار هنا احد هم جاب ما انا دار جوز بيو جوز تاشم باید روشنم من نزار میخوام همین باش صحبت کنم ایگو که یا باز تبرای صحبت کنی که هیچ بیایرو یا هم میگن یا هم میشه خب یا هم میشه باید برای چی کنی با برای پیلت بیام تا برای ازای تو شاید حتی پیدارم تو پیدارم خود پیداری پیدارم سیخ کنم سیدار پیداری ده حتی بوان ده حتی همون خود پیداری پیدارم سیخ کنم هیا با زهرای بنارنو یا با هنارنو یا با گونارنو یا با هنارنو یا با همون مسخره اینه نه بدون آشغالی بکنی اثر یعنی همون شهر که میگه چند شهر آخره اما یا من داخل معدن کاری کنم یا میرم یه سن سختی و بدبختی چشیم هی دونم به ازدواج کنم به با ازدواج کنم با ازدواج کنم زي خيني وانا خالي يساعد انا ما يري زمان رواني راه تاتنيغو ما كبري زار من اصلا دي بازار من دخونه کو ما خود ندارم اون دي بازار به تا اصلا تو بازار ساختی نه تو باز ساختی بازار اصلا خوبی در حق میشه تو باز ساختی تو بازار اصلا خوبی در حق میشه تو باز ساختی تو باز ساختی بشن زار چی سی زار تو باز ساختی تو زار اگر پشت قشقایی زده بود ما با تایم تنی اگر این تابلوی زده بود ما با تایم تنی همه ما سیاقیه زار حق داره هی سعی مسخره شدی من اگه مسخره شدی یا با این سو یا با زار یا با گوشو یا با دیرو یا با هنا همه نیست من سر همه دوش کدی میاد استاد خوبه اینا برمزه اینا برمزه اصلا نمیشه خون بکو یعنی چه نگاه ما بس سوای واسه باید اصلا هی مسخره و شده هی دارم تو گوشو بو زنان بیا زنان بو انیس همه ما بس موزیو بیم با تو خود که هیچ بنده نمیشه خدا در میخوایی سنگ در میخوایی یعنی چه؟ برای هر برای برش زنان برای بخون بسید بزن برای ازارون نخون زارو هیچی زارو خون میشه زارو خون تو میدونش تو فقط او پیلت بانش بیا سرا هر سود بانش سونی خیلی خود هر جای انگو هر کلاس سونی تش مالی که مازنده با کنه خراب بیاره کار نداری برای کار پرسید ها نه یا را این سیما
فقط دیگه فعلا به حال حاضر فعلا یه چند روز برای دار زندگی تو که تمام این سگ بسیار میاد نه قاچه دیگه مو هر داشه دویتونه میته دویت زندگی نگیرم به تصمیم بزنه ها؟ بله هر دستی نه ایست که یعنی فقط وای به حاله چه مثلا بای میده دیگه ها؟ مسخره همون هی بیام برام زیو خزنا هی بیام برام معدن الان سگ نگران من معدن کار نمیبرم وقت معدن یا کاری کنم یا تایشایی رو اونو گاه میشاد ایمان صبح بزنی معدن ساعت سال صبح جای شده تا ساعت سال صبح برای گوشت برای چهار بزنی سگ و گوشت برای خرج میام ما ساعت سال کار هما برای کار بزنی چی؟ ها؟ انت تدري حيث مش عايز زاويه تدري خليله عشان بيجي سيجيتو احمد بس انا كوره يا انا مش يقوم برامج تارش من عياش بوزيكرا من مخياو برامج تيجي خلاص راسك برامج انا انا راسك شفت راسي شو بشارك سيدي اساس راسي برامج انا راسك احمد ابزيا اشقاله Soy si le sai non so, ma sono si trossi, non potete usare la sua rossi. Potete usare. Che mi sono rossi. ما هرچی خوبی سیتی چردم هرچی احترامنده هام هرچی پشت جفتم هرچی لده کردم هیچ کارش نمیشه کارش نمیشه ما عيال محسن زار حسين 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 بابا زانه من یادم یه تلویزیون شما ایرو اون ما آزادشان را بدن اون بچه همون گرفته بو نه شان نباید بو نه. بریم با گنزش کرد اذیت نه کنیم. میره بریم با- گندش از ایرو تا گرفته بود فرشتان از خوش بال جلو را از اونجا بچه برداشتش اینطوری گرفتش دبیرش نمیتونه چیه؟ نه و داره آن بیا با یه چیزی ندارم یه با گروه ندارم یه با همیست ندارم یه با زرا ندارم یه با همین ندارم بده کار کنم بده زندگی نوسی بچه دارم تو هزار نوسیشون کارشون انجام دارم دوباره از با اون روی براتون باید این دوباره باید این جوش نه حسین گفتن چیه؟
بازا من نداریم ها ای بابا سن ای بابا ای بس چی نیست نه یا برید. یا این رفیقم ای تا نیست برید اینه خیلی بعد سرسه یا گوزش من داخل هیا متوجه جلوس من جلوس آن سرا جلوسش بخواست بکشش بخواد با هم بکش کن این هلا میبودش خوبی؟ الو خوبی؟ حالت چطوره؟ چه خبر؟ ما فعلا نرسم بیام سوی باید هم داریم بس شدیم میرو الو هم داریم بس شدیم میرو فعلا باید یه اختلاف داریم باید بریم خمرم نموزن دوم خمرم نم که کام هلی بوانه فعلا در میدونم بیام داخل پاشتیشا توجه بی یا نه؟ الو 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 مسامنیا یا ما هیچی با دویم میخوده بس نوی ایسیده میتونم برم پارشته شا میخوام برم سیونه به همسر دوم برم چون باش صحبت کنم برم بهش نیستی بیا اونو بزرگ زنده ایش هیچی هم هرچی در رو نگو هرچی گم نیایی احمق هرچی زنگ زنمش هرچی رم تشام نیایی توی ناره ایسا هم الان دویم هم باش بس شدن اصلا من خوده خوشیگم دارم تپیل دوری تخپیل دوری بیا پیدا بدامو خبران یا یه اونه چای گرام سی تو یا هم یه اونه چای گرام سیما پیدا نام با هی سوری خیلی اسی های باید ما بسی کنیم ایسه او همسر دوم احمق هم قاچه داره هر چقدر من زنگ مشیگم یا به تیم یا تابل یا به هر من دنبالش هم با میاد الان خواهم اسم برم تیجونه شو منم یا نه اگر خومه اگر هم نومه یعنی هم رو ایزنمش هم دو ام دروام شده ایزنمش تا ای بخیش هم بردشه میدیگم ایشابره پاش میاد ایشابره من ایران بخواهی نمیده در قید برم همراه نمیه همسه دنیا اومد نومه انت پاش کنم کار نوی بیلن من در خمرم رو خدا حافظ بخواهی دوست ما باش برشیم به داخل پارچ الان هم هیچی بخاطر هیچی مثلا برمونه او احمق بای ما یا نه منم تجربه زندگی ما خواسته رو بود مشکلاتی ما من حلی گویانم من دوی بخواسته بکنه دوی همین باس بدبختی مانه هر کاری که با من نیایی مثلا با من رانی هم حالا تا برای او سنگ با من بیایانه هیچ پاش من چنسلی رو برم تفریح من چنسلی رو برم شو زندگی نه این شو زندگی سلام ببندم همین بسیار تا بخند من خواه برم به احمد با میان بپا بری خواه توی مصیبت چیه سیمونی خواه برم مصیبت چیه یا شد زندگی یا شد صبح تا پسی برسی کاکنی بیت هم نزن بیدی نه زندگی یعنی چی؟ چه برسی بسیار تا بسیار بخیر نمان شدی بسیار
یا بیاست نگم بریم مثلا کوچه من الان میخوام برم نظر باز دارم صحبت کنم اگرش اوما اگر نوما باید یک فچی موتور حتما بکنیم با اشارات باید ناره یه روزه دو روزه ما خیلی عمر زنده میکنیم بیرو من الان با مثل که نام باشم یا چه بخرم ابو الفضل حسین من الان میخوام برم خونه زهرا میخوام برم اونو با میانم الان بسیاری که من توی برم باید خوبه آقا تو با میری تابلو بی تابلو بیسارم خیلی عمر پیما یا نونی به کو بریم نونی به سرمنزلی ما بریم صبح تا پس یه روز نو بشه ما یه آرامشی داشته بود میخواه بری با انیس صحبت کنی تا پس ملاقات میخواه بری زهرا بگوی بیوسه اون زندگی یه مهونه و دوی گوی دایی به تا بریم یه هونه یه وضعی چای کنه سید تبرش اینا تا بریم این احمق یا یاسه با ما زندگی کنی یا نیاسته هیچ اصلا نونی که اصلا روزگاه ما توی تن اگذاره نه چه شایی بود نه چه روزی بود اصلا هم شد زندگی هم شد واقعا هر که منه بینه که تو واقعا انگاری 50 ساله در صورت که من 38 سال منم تازین؟ یعنی چه؟ یا الله یا الله چاره خوبی؟ سلام خوبی؟ خوبه سلامتی خوبی؟ سلام خوبی؟ پردر کنه؟ دران داخل بشه خب خیلی چی کنی؟ دوش باش صحبت چیدی؟ خیلی چی کنی؟ شاید مثلا پیسین دوستش نیست مثلا شاید رفتار با ما انجام بدی میبود مثلا شاید رفتارتون با ما درست نکنی لا بیای تو بین مردم بندومی مزاتی ببره تو داخل بنام چه خبر نه چه سلام سلام چلی ببین ایما الان سکو تا الان بزرگتری اون نیت بره خیلی مثلا مادر زهرایی به هر حال اختیار زهرا هم دست هست روش هم زیاد ایما الان به هر حال من اون حالت مشکلی پیش اومد چه بدبختی یوته من همین الان وجدان الان خود اپراتور هم ورود بیان خم دویم بعض شدیم یه دونه باید بعض یعنی فقط بس صحبت چه اونگاه یا تو میهونه یا یا که تو میهونه نرده به داخل یه فیشی به حالی ما بکنیم ما به کو بریم ما که پدرانت نگام هیچی زهرا دقیق جفت خش دویش ایگه تو تنها راهی برگشت ما من اونه یه چه مادر تو یا برای یه اونه چرایی که نیستیش یا ایش اونه نبود تا من زندگی بکنم ایسا الان من الان سرخم شیرم تلاشم شیردمه آرزو با تو بدم کادوی دار تلاشم شیردمه الان ولی خود نیو بود مثلا شما مثلا قدم فشارم بیاری مثلا من اذیت بکنیم یا هم درستش نیست و اینا والا ماماش گفت اومتی نه همون چی هم بندومی مزه چی داده بندومی مزه بین مردم ببره داخل و خوش بگم من میگه من خاطرش گیرم گوش نیجره اگه دا مادرش ایتنه نه فاش ایتنه نه من خاطرش گیرم گوش من نیجره و مو اول چه ایتنه چه میچری گوندا نه کاری نی کو شد کار که ما مادرش ایتنه نه گوش نه یوتی با هم بچش انگوش هم نگیرو الا تامنیم ببره داخل می بعد سو بی پره دور به خود بهتره و بی خود سو نه من متسنن والا ازی بهتر موجی نبیشتر اعصابم خورد و ناراحتی بودم موجی اون زهرا سنن ایره خوب سنن و ایره هیچی اصلا فعلا نارسی ما چه بگوی زندگی کنیم همون به تمام حقیقت اشتری خوابه تمام یه در خصوصی باید صحبت کنم من اصلا یه هدف ایستنه منم ایخواب بیای خال نیای منم چه بعد وقتی یوفتش یه نشی نیای با آرزو سه آرزو خوبی بیا آرزو بکوی بیا خوبی ها چه خبر خب تا از تو برات مادرت رو تا ما یه صحبتی بازار دارم یه صحبتی باشه یه صحبت با هم بمونم میخواد بگه چه منم به هر حال یو شاید ریشان نبود بخواد صحبت کنه تو برات دوید به 5 دقیقه دوید بشی و تا ما یه دیگه من لا اول زارا
خوبی؟ مستر آوردی یه چیز نیمه دریسن گالی کنی چه ته مستر پتی آوردی دام پا بذار پتی می تاریخی تستایی رو زندگی کنی رو بطر رفتی نهایش مستر زندگی کنی بشی کدام شی رو؟ ریسی تا چیز نیم درجا نگاه سر آورده سیمون چه دیتی نیزنیم دمت شعور نوری عقل نوری سلام زهرا خانم. سلام خوب آقا فرد ممنون. خواهش ما اعصام خورده اصلا خورده بیا سری من خالیش کنی خورده چه خورده ما خون به اندازه کافی فش داریم دردسر داریم ناراحتی داریم لازم نیست هم یه سری خود تنستر خط سری ما خالی کنیم چطور شه الان عملیش انجام ده بهتر و بی حالت خوبه بهتر و بی و دولتی تو خون با میگه دولتی تو و همیدونی بیوبرم من الان همون چیزی که با هم صحبت کردی همون تمام حرفت نه همش بردم سی دویم گم دایگا گم زهرا دقیق جوتش مثلا داستان زندگی ما اینطوریه تو باید و این هونه یا ایش برم یه هونه شای کنم سی تو یا نه برم یا پیر برم زمین بسو نه هر تو دنیا فقط تو ایگه با میهونه نبودم بیایم اینه باش گم قولدار نیو ایگه میهونه نیرم مثلا یعنی تا باید بس شه حتی جای پراتوی هم بود بیان باش گم این مشکل باید حل بکنیم بیا که من حال موی داغل تپره جایی یه هونه چرای کو هر کاری کن قولدار نیو مثلا این خواهد حرف بزنی سیم تا خود ثابت شده ای همه چیز ثابت شده سیم و قولی چه دیبی و قراری چه نیبی همش فعلا ثابت و بیاسی خب همه تو نگفتی مثلا بیا برندنم با دوید صحبت کو خب من باید صحبت کردم خب من باید صحبت کردم قولی نوری را سره هست دانه دا سرمو ما بعد از کافی خون اعصابم خورد ولی را سره سری آورد سیمون تو آورد سیمون چی تنی کنی؟ چی خوزی برام تش دنی مدار خدارانی خدا چی خوزی برام سی تو من هیچ لازم هیچی کنار تو خود دونی مثلا من رام دویم باش دعوا شدم بخاطر تو مطالعه اصلا حرف از گل ناشتا و دویم نزدم بی فقط بخاطر دارم باش دعوا کنم الان بخاطر تو ها بخاطر مو مثلا نفسش بگوی بخاطر تو تا رسی مو رو اصلا من دنی شناختی الان نقشه خود مادرته نقشه رزین چی کار انجام بین چی بیام مورد دوباره هم آشا میکاسم من در بنده کافی گوششان نخواد حالا فعلا بیا ماشین داره و یه پا تا بشه ماشی بره هونمو خمور داخل تا کوچی تلفن زندگی کنیم دویم هم بود توی بپا کور خونی بیا تا بریم تکون که ولی برای سر چند سر ساکو هیچ چیش نگم هیچ شو شده را آوردی بار اول آخره بویدم دایس میزنی بدهی ما آبرو داریم ما حیثیت داریم ما همسایه داریم به خدا نیم تو چی ایرو گوی بابام ازدواج کنی بین مردم دوباره برگشتیم و میم هی تش داریم ده یعنی چه داریم بس آن در بزنی در زمان که در آواز نشه من از اون هیچ گم شاد هیچ در آن نشه بس آیا چی بخواب بود من گم تلفن گم در ذهن اصلا ایسا الان فعلا و دوید گم برای بیرون از حیات باش گم برای اولو تا ما با تو صحبت کنم برم خیلی تو زندگی بکنیم اگه که من تا با ما صحبت نشه که دوید مثلا به هنر را سرا یه اینی چرای شنم مثلا یه اون چرای چه به هنر را سرا به اسم من نگفتی اینم همین دوی ما نه من نگفتم همین نگفتم ولی وقتی بینم چون تو نه خود زاد داری نه مادر زاد داره نه خود شعور داری پاونه دنی من بیمارستان بسری بیام تو ارزه نداشتی بیایی که بگوی ها هرچی بوی زینمه جزی از خانواده می برم نه حسش نیستش مرده ولی سر رو بعدش که خانواده اپراتور من با مادر اون زشت شیرینی ارداری یعنی چه خب یعنی تیگو هرچی بو آدمی دل داره دل آدمی بشکه من فکر تکو چه فکر دیگه خب یعنی سب یعنی تیگو ما همون ریش هستیم بی ما او رو بس نشدیم ما او با دوی بس نشدیم حتی ما اشگام سب تو ما اشگام بیا برای بیمارستان پرزدار او بود دویش خوش مریضه نیتر واسه بیمارستان پرزدار شد هر کارشون گوشم نگیو خودم چه شده نه متو شده تنها خواهشی که دارم داری 20 صدا بگیم برای سر خود برای سر به وجه بیاری خبری زنی یعنی چه ما مردم فقط منتظریم که هر کدومش نفر حفظ بکن یه خانواده‌شون رو روستا خب اصلا بی چیزی چه در هر سال روستا و مادر میگن چه من نفهمی و من خواهم بعد وقت گرفتار چه یا ایسنته ایسا همسایه تو ما هر بود هر خانواده بود بحثی کنه هر خانواده بود جدال داره هر خانواده بود مشکلات داره یک دلیل نبود مثلا تو بگویی که خانواده مثلا بس ناره ما هم بس داریم ما هم بس با حل بکنیم آروم بس با حل بنا با جرا بس چه شدن تچ در مدرزه ما در وقت شرایطی ما خیلی سو بکنیم تو خیلی زندگی ما تحمل کنیم ما مثلا خود واسه نیست و ایسنا
تنها مریضی مریض روی چه دیده ما بسی رو خب بپا تا کم هم بریم سون زنده مورو اخی بس کنی وکی نخوای بس کنی تا بر همون بس کنی بری چی دارم نه بسی دارم با چیزی نه کار با چی دارم بری تا بری بپا اساس تا بری اساس چی نارم چه بخوام بیارم بری بابا بسه که اصلا خود نکده بری همین داد برو طرف حوست نارم بپا برو طرف خجالت بچش خواهی تا بری برو سرا هیچ چند بشی همین بری سم وقت نکن مسارا هم بسه برو سرا هیچ چندی کن برو مسارا اصلا حرف حساب حالی نی ریست بینگاه سرا ورد سیمای جوری انگاری چی کنه بای میریه برو سرا بتا بریم برو سرا همین خواهشت کن برو سرا خدا ایگو من سب کنم من تا نخواستی چون سم دوی اون اشرای کنم من نخواستی خب من الان برو با دوی بس شدم برو باش گم با مشکلاتی ما مثلا زیرا بخواب اونم میسنن هم فقط قولار نوبه بتا بریم صاحب کتو بتا بای بریم اونم همون رو بای میتران سرپا اسم قشنگ برو سرا بری سیاه لقتی ما نزنه خجالت خوب چیزی چی تنی فهمی ریحان داره ورجرد بیاد بارم نمی ترش نیگو نیخوای راده بیا بدیر محسن تو بری ترند خوب یعنی عمل کوچی چند زمان دیگه بس میذار بری پا دل میخواد بهت ربطی نداره بری الان من خیلی که نیستی بری سر دو طرف چی انجام ده عمل کردی دولتی انجام شده رو سرا شاید آخر دمانه میشه که دو سر آزی ماده که رو سرا من تو وقتی اینو آدمی نیستی اصلا شعور زندگی کردن نوری لیاقت زندگی کردن نوری پای نیم به سرا ز سرا بری تا بری من اتنا برو طرف بری خب بری تا بره اصلا تو آدمی شعور داری چه صحبت کنی برو سرا همین نل نوریسم برو سرا این خدا وریسم زن پلیسی زنو یعنی همه چی نمیشی اگر تی خیزنده پلیس خب من با پلیسی گم بگم با مو زن ایخان و ما دینش بره هونمو هر چی گم با نیا بره هونمو خب پلیس نه صاحب نه تا کنی پاتوش یه وقت کنی پلیس الان صاحب تو شاهد من هست ایگم با مو خانواده ایخان هون زنده این با میای مثلا پلیس میخواد بیا بگید سه زنم هیچ مزه بقلم هی برو سرا هی نزه بقلم بری برو طرف چقدر آدم بی خودم بشی نیشینو برو سرا بذار سرا زهرا خانم شما بشینید برای عمل جراحیتون خوب نیست. متاسفانه نیفهمه ها ایسا مایه کنه دوران تا مادرش خواست کنه خوش مادرش دتاش ویسل من نیشناسم با تو نجاشته به برو سرا ولش کن من الان با این صحبت کنم با دو این صحبت کنم با هر اگر صبر کن اگر با دو این صحبت کنم صبر کن ورمزه برو سرا با دو این صحبت کنم اگر دو این رو سرا اصول من تو بام نام اصول دکونی دارم برو سرا چند سر ساکو آره گفتم دویم تو فعلا در حال حاضر نخواد بسنم فعلا در حال حاضر تو مادر منم فعلا هیچ بانه چیزی چنام دوی تو فعلا نیست آزما حالا میرم رو اگر اش دوی بهونه جمله شاش هم سی شده ترسنی کار انجام بدیم تو بانه نمیخواستی بیاری برو سرا یه ولی آدم بار اول آخر بود یه زنی بدن مثل تخم آن میزنیم بدن هی و مشت لقن میزنیم بدن ما آبرو داریم و همسایه داریم خواهش کن آرزو کنه آرزو خداحافظ میرم خداحافظ برای یه ولادن نبینم بیرو حق یه ولاد اومه این هم نوش سری این یاداری یاره انگاری سه تا ورد سیما سه چرد سیمایه بیا آرزو بیا مثلا یه آهنجا اصلا نه عقل داره نه شعور داره کسی که یه مادرش همینه فکر کردید بهتری بود ماده افراطا خوش شاده که من درسم مقصر نیستم
نباشی فهمیدش بگیده میدن حرف هر روزش که اون رو همیزان نیستم و گم با مادرم زر شدم سیشم با مادرم زر شدم تو بابا ریسی بیبرم علاقتی از این مسترم مثل هر روزی نه عقل داره صحبت کنه نه بعد مثلا شعور داره چش سراره گم و بیان تی مادر نیبینم اخلاق نیم چه بخوام تی مادر دوباره هی همون چه بردگان گوشم نگرفتی اول با این کار بچینی گوشم نگرفتی نه بس دل تا همون هی سرکوی دیرم همون اولی کار بچه هم اولی کار بچه لبوبی نه میخواستی تو فهم من دونو تو توره من اونو مادر شاید دونو توره خوش توره خواهی خواهم بمیرم موچی گفتم میتونی زفت میکنی خواهم تماسی رو من اونو مهم صدا ده رو مسکنم نه شوی بخواد همونه نرنگی بگه همین تو اول چی گفتی دوتا من با ازدواج کنم پیسی نبینی خواست ایچ نبود نوریده مقرسل ما بیوری در دارم تایشم خواهد خواستی مال خوشبخت کنی نخواستی مال تنو بدبخت کنی چی مال تنو زنی رو بودو زندگی ما روزگاری ما نه والا بود چنین دادیم برای کلی دام بیو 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 لازم برای برای دوباره سوینی خانه علی خالی خود بخوام بهتری بند نیستم فریدم بلا همه دیدی چه خوب بسیار اصامون خوبی کنه خب من اعصابم خورد قارنیمش نه قارنیمش اونو بشن بیو داخل سیدو بینه من آبرون داری حسیت داری من هنو سنی چیدی سنوی ما چیدی خود مادر سنو چیدی